سلام، منصوره هستم. به کانال من خوش اومدی. طرز تهیه یه تارت زیبا و فوق‌العاده خوشمزه بدون قالب. کره رو به شکل مکعب‌های کوچیک خرد کن. مقداری آب سرد هم که احتیاج داری. هر دو رو برای 15 دقیقه تو فریزر بذار. تو این فرصت آرد رو الک کن. شکر و نمک رو هم بهش اضافه کن و خوب مخلوط کن. بعد یه ربع کره هایی که کاملا خنک شده رو به ظرف آرد اضافه کن. آرد رو روی کره ها بپاش تا کره ها کاملا با آرد پوشیده بشن. حالا میتونی کره ها رو بین سرانگشتا فشار بدی. میتونی از بلندر یا غذاساز استفاده کنی. میتونی کره رو قبل فریز کردن رنده کرده باشی و یا اینکه به این شکل با کاردک کره رو توی مواد خشک خرد کنی. من قبلا بارها همه این روش ها رو پیاده کردم که لینک اون ویدیوها رو هم برات این پایین تو دیسکریپشن میذارم. انقدر این کار رو تکرار کن تا اینکه مواد شبیه خرد نون بشه. حالا آب سرد رو هم اضافه کن. ببین این آب حتی تا حدودی یخ زده که خیلی هم خوبه، چون خمیر هرچه سردتر باشه بهتره. بعد اضافه کردن آب، مواد رو با دست کمی به هم فشار بده تا جمع بشه. درسته این الان اصلا شبیه به خمیر نیست، ولی با استراحت و وردن زدن خمیر خیلی صاف و قابل فرم دادنی به دست میاد. خمیر تارت 3 نوع اصلی داره که این در واقع اولین نوع با حداقل مواد هست که برای انواع پای و تارت شیرین و غیر شیرین استفاده میشه. خمیر رو کمی با دست پهن کن. تو این مرحله تکه های کره و رگه های آرد کاملا قابل مشاهده است. خمیر رو سلفون به پیش تا خشک نشه و حدود 1 ساعت توی یخچال استراحت بده. بعد استراحت زیر و روی خمیر رو کمی آرد پاشی کن و با وردنه بازش کن. فقط در جهت طول خمیر وردنه بزن و بهتره طول خمیر 3 برابر ارزش باشه. من خمیر رو به شکل مستطیل 45 در 15 سانت در میارم. خمیر رو 3 تا بزن. تکه هایی که هر بار از خمیر جدا میشه رو دوباره لای خمیر بذار. حالا 90 درجه بچرخونش و دوباره با وردنه بازش کن. یعنی الان داری در خلاف جهت قبل وردنه میزنی، درست شبیه خمیر هزارلا. راستی لینک خمیر هزارلای ساده رو هم این پایین تو دیسکریپشن میذارم. خمیر رو دوباره به همون ابعاد باز کن و دوباره به همون شکل تا بزن. خب برای بار سوم آرد پاشی کن، خمیر رو 90 درجه بچرخون و به همون ابعاد باز کن. تو این مرحله اگه خمیر صاف و یک دست شده و دیگه نمیریزه و تکه تکه نمیشه میتونی دست نگه داری. اما اگه هنوز ظاهرش مثل خمیر منه یه بار دیگه این کار رو تکرار کن. آرد پاشی، وردن زدن خلاف جهت قبلی و تا زدن. بعد 3 یا 4 بار باز کردن دیگه خمیر حتما صاف و یک دست شده. آردهای اضافی رو همیشه بهتره که از روی خمیر پاک کنی. حالا دوباره توی سلفون بپیچش و برای حدود 1 ساعت دیگه توی یخچال بذار. یه ظرف یا قابلمه فلزی یا پیرکس با هر شکلی که دوست داری رو انتخاب کن. پشت ظرف رو یه دور آلومینیوم بپیچ و لبه هاش رو داخل ظرف تا بزن. ظرفی که من انتخاب کردم قطرش 16 سانت، البته با احتساب لبه های ظرف 18 سانته. حجمش هم به اندازه 800 سی آب هست. حالا روی آلومینیوم رو با برس روغن مایع بزن و ظرف رو آماده کنار بذار. خب خمیر بعد استراحت دوم آماده باز کردنه. بازم زیر و روی خمیر رو آرد پاشی کن و این بار مثل یه خمیر معمولی به ضخامت 3 میلیمتر بازش کن. حالا میخوایم نوارهایی با عرض 1 سانت از خمیر جدا کنیم. خب بعد این دیگه من با کمک این نوارها و ظرف مورد نظرم سبد رو میبافم. خوبی این مدل خمیر اینه که راحت میتونی دستکاریش کنی و هر جور که بخوای بهش حالت بدی. حین کار نمیشکنه و خراب نمیشه. توفر هم زیادی پف نمیکنه و حالتش عوض نمیشه. همیشه حین کار روی باقی مونده خمیر رو بپوشون تا خشک نشه.
حالا دوباره نوارهایی به عرض نیم سانت از خمیر جدا کن. هر 3 تا نوار رو به شکل گیس به هم بباف. به لبه ها با کمک برس کمی آب سرد بزن و بعد رشته بافته شده رو بهش بچسبون. با فشار ملایم دست رشته بافته رو به سبد و همچنین سبد رو به ظرف ثابت کن. حالا برای حدود 1 ساعت دیگه بذارش تو فریزر. با این کار خمیر حالتش رو توی فر به خوبی حفظ میکنه و جمع و کج و کوله نمیشه. از یه رشته بافته دیگه دسته یا دسته های سبد رو درست کن. البته فاصله 2 طرف باید حتما به اندازه قطر ظرف باشه. اینم بذار تو فریزر. باقی مونده خمیر رو هم دوباره جمع و به ضخامت 3 میلیمتر باز کن. میتونی اگه خواستی از باقی مونده خمیر قالب بزنی و ازش چند تا بیسکویت در بیاری. تو این فرصت یه زرده و یه قاشق شیر رو خوب با هم مخلوط کن تا یک دست بشه. فر رو هم از یه ربع قبل در دمای 190 درجه روشن کن تا داغ بشه. فقط قسمت زیر سبد رو با چنگال سوراخ کن تا حین پخت پف نکنه. همه سطح تارت رو خوب رومال بزن. سینی رو برای حدوداً 25 دقیقه در دمای 180 درجه بذار. دسته سبد رو هم رومال بزن و این سینی رو چند دقیقه کمتر از سینی قبلی تو فر قرار بده. اجازه بده تارت کراس کاملاً خنک بشه. حالا اول با احتیاط لبه های آلومینیوم رو باز کن. و بعد ظرف رو با کمک کاردک یا چاقو خارج کن. آلومینیوم رو هم با احتیاط جدا کن. ببینین سبد چقدر زیباست. کراست هم کاملا سبک و لایه لایه و ترده. برای درست کردن خامه ظرف و پره‌های همزن رو تو فریزر بذار. پودر قند رو علک کن. پنیر خامه‌ای رو از یه ربع قبل از یخچال خارج کن. حالا خامه و پودر قند رو تو ظرف بریز. با سرعت بالا 3 دقیقه هم بزن تا خامه کاملا خودش رو بگیره. پنیر خامه‌ای رو اضافه کن و 1 دقیقه دیگه هم بزن. خامه رو توی پلاستیک یا قیف بریز و آماده بذار. من قبلا میوه‌هایی رو که می‌خواستم شستم و رو دستمال گذاشتم تا آبشون گرفته بشه. یه قاشق مارمالاد زردآلو یا پرتقال رو چند ثانیه تو مایکروویو بذار. بعد هم بزن تا یک دست بشه. این کار کاملا اختیاریه، اما برای اینه که رطوبت خامه به تارت کراست نفوذ نکنه. همه قسمت داخلی تارت و همچنین لبه‌هاش رو با برس مارمالاد بزن. حالا یه لایه خامه کف سبد بریز. از تکه‌های اضافی خمیر بشکن و لابلای خامه بذار. این کار رو ادامه بده تا سبد پر بشه. در آخر روی خامه رو با کاردک صاف کن. دسته سبد رو بذار. حالا میتونی با میوه‌های دلخواه روی خامه رو بپوشونی. این تارت تا چند روز کاملا ترد میمونه و اصلا خمیری و نرم نمیشه. میتونی با این کراست خوشمزه و زیبا انواع مختلف شیرینی و غذا رو درست کنی. و اگه خواستی کمی مارمالاد روی میوه ها هم بکش تا براق‌تر بشن. اگه این ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک و شیر یادت نره. سابسکرایب به کانال هم خیلی کمک بزرگی برای منه. نوش جان.